اگر از نقطه نظر تکنیکی گیریم همین مثلا کورسور انتروپیک رو مثلا شکست گیریم اگر بهتر میشه تکنولوژیاش رو برای اون که وقتی که مثلا کلود کد مراجعت میکند به سرورهای انتروپیک آنها مثلا هر هدر заголовок رو دارند که заголовок های مخصوص رو استفاده میبرند و مراجعت میکنند و وقتی که مثلا کورسور مراجعت میکند خود رو همچون کورسور نه همچون کلود کد درخواست رو میفرستاندگی این تکنولوژی نامش سپوفینگ است وقتی که آنها میگیرند مثلا هدرهای کلود کد رو در کورسور استفاده میبرند و سرورهای انتروپیک فکر میکنند که با آنها از اگنت خودشون درخواست آمده ایستاده است از همین حساب لیمیت های کلان میدهند و مثلا سرورهای خود رو از حد زیاد گیم اگر نگروزکش رو زیاد میکن اما در اصل گیم اگر این چیز یکی از یک خیلی بونوسی بود که تنها برای کار استفاده برنده ها گانی کلود کد